يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان. قسم صراط مستقیم صدا کرده رایستی از دروغ ایدین از صراط المستقیم برای ما صراط مستقیمه راهنمایی کو. یک روز در درس قرآن حاضر نشده، یک روز که نظام الله را بشناسی، یک روز سوال نکردی که من نماز میخوانم به طریقی کی بخوانم، به طریقی کی بخوانم. پایچا کشال، 4 انگشت مسافه پای، نیت کردم ادام میسازم چقدر در کدام روز. بعد از او انگشتا را بالا میکنی جناب محترم، چقدر بلند میکنی با پرش طرف قبله، انگشتا قد کدگی در نرمی گوشتم چسبانده، بازش خو بیخی توری میگیره، بازش این طور میکنه. نیت کردم باز پس بیا 3 انگشت ای طور کو دور حلقه کو زیر ناف کو. مرد دستی تو ثابت که از رسول الله الله پیدا کو کی طریقه رسول الله است که نماز تو میخوری یا این طریقه غیر رسول الله است. اگر مرد دستی علما داد میزنه، مرد دستی بیا امی 4 موضوع را در نماز برای ما پیدا کو که رسول الله کرده. با عبادت الله را برای روش رسول الله پیدا کنه. خیز میزنه کتاب مدلل نماز مدلل در روشنی چی و چی دیگه نماز رسول الله در پرتوی چی بگه نه از دیدگاه امام نماز رسول الله، لیکن از دیدگاه کی باشه؟ تا که دیدگاه امام صاحب نباشه نماز رسول الله قبول نیست. اول نام کتابی تو اصلاح کو جناب محترم. نماز مدلل اما دلیلی تراستی تا بگو کدام دلیل است؟ تو دمی 4 موضوع برای من یک دلیل بکش. پیش نمیریم که پیش بریم عالی. اگر ما شروع کنیم که در یک نماز 100 دانه خلاف ورزی پیغمبر پیدا کنیم، باز تو بگو که راستی است یا نیست. لیکن شما خو یک کمی از انصاف کار بگیره. امام صاحب برات گفته، لازم سرت کرده، 4 انگشت امام صاحب گفته برات، دست بالا کردن بی کیفیت امام صاحب برات گفته، نیت کردن به زمان امام صاحب برات گفته. شما خو امام صاحب میقدر نعوذ بالله تهمتا درش کردی که پرسان نکن. اگر مرد دستی یک سند بکش که امام صاحب گفته که به زبان نیت کنی. خود چی؟ قرآن میگه صراط مستقیم پیروی کتاب الله به طریقه کی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. 2 سوم در قرآن کریم صراط مستقیم قرآن کریم گفته. کی را گفته؟ بکش آل عمران. در یاسین سوره یاسین هم یک آیت است، امی یک تا آیت میخوانیم کفایت میکنه. امی آل عمران آیه 101. قرآن چی میگه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و کیف تکفرون بالله و کیف تکفرون و انتم تطلع علیکم آیات الله و فیکم رسوله. موانع کفر بیان میکنه. الله از کفر چی مانع میشه؟ از کفر مانع تلاوت و تدریس قرآن کریم، موجودیت رسول الله صلی الله علیه و سلم. 2 چیز مانع میشه از کفر ورزیدن. جنابایی که میگن نه یک سنگر ما کم بگی دیگه الاکو دروغ میگی، نمیتونی مقابله با کفار بکنی، مردم کافر میشه. تلاوت و تدریس قرآن کریم مانع کفر ورزیدن است. مردم کافر نمیشه تا که تلاوت و تدریس قرآن نباشه، نمیتونی مقابله با کفر. موجودیت رسول الله صلی الله علیه و سلم، اگر پیغمبر از دنیا رحلت کنه، موجودیت احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم کجا بود؟ تدریس قرآن. از سال 83 ما آمدیم الحمدلله اولین آغازگر درس ترجمه قرآن کریم کیسته؟ ان شاء الله که ما باشیم. الله قبول منظور کنه. این من حیث تحدیث به نعمت میگم، نه برای تکبر. یادآوری از نعمت بزرگی که الله سر ما کرده. ترجمه قرآن کسی نمیکرد. حدیث میشناخته او خواهرا که حدیث چی را میگه؟ بخاری و مسلمه. امروز خواهرای ما ان شاء الله ملای مساجد قطش نمیتونه. در دوره حدیث شریک شدن، ولی آنقدر اشتیاق داره که همه تکلیف میپذیره، میگه درس حدیث باید قطع نشوه. لیکن ما جنابا علمای ما همیقه نمیتونیم که یک مرکز برای درس حدیث آباد کرده بتانیم. یک مرکز همیقدر تجار داریم، همیقدر مالدار داریم، نمیتونیم.
یک روز در یک خانه، دیگر روز در دیگر خانه بستری ما در پشت ماست، کلی پیسه ما در انتقال میز و چوکی و کتاب و ایگا پا تیر شد. غیرت کنیم سر دین الله. یک مرکز 420 را بخریم که امون دائمی باشه، امونجا دوری حدیثی ما دائمی باشه، مدرسه ما صنف اول شروع شوه تا صنف 14 را فارغ بدیم. 100 نفر از ابتدا تا انتها را طوری تربیه میکنیم که 100 بم اتم باشه. چی باشه؟ بم اتم باشه. چرا نمیتونیم؟ 100 تجار جمع شوه، هر کدامش بگه یک لک دلار از طرف ما، چی میشه؟ 100 لک دلار دار، 1 لک دلار قربانی کی؟ بگه مرکز اسلام، قربانی مرکز قرآن و حدیث. انشالله در رمضان خو یک مجلس میگیرم، تجارا را انشالله همینطور میگیم. خو قبل از اینکه ما بگیم پت خودشان باید وعده ها بده، پنهان وعده بده که کسی خبر هم نشوه، دزدام خبر نشوه که باز رایشان بگیره. غیرت سر دین الله بکنه که الله براتون زیاد بده. البته ای پیشنهاد است، خو هم به خواهراست هم به برادرها سهیم شویم، سهم بگیریم. سهم چقدر سهم گرفته میتونیم؟ ما سهم 1000 گرفته میتونم، 1000 تقدیم و قربانی خدمت دین میکنیم. از او خاطر ما برای خریداری مرکز انشاءالله چیزی پول جمع کردیم. خواهرای ما حتی انگشتری و بگوید چوری و ایگا پای خودم برای ما روان کرد. الله در عمر و در مالشان در اولادشان برکت بندازه. او ما امید دارم که انشاءالله روزی شوه که به هزارها انگشتری به خاطر خریدن مرکز ما پیش کنیم، تبدیل کنیم به پول و ایره ما یقین دارم انشاءالله هسته. خواهر زدی آخر از پیشت باقی میمانه. پیش از پیش بری خود جنت بخر، پیش از پیش انشاءالله دی آماده استیم. نی ادناترین شخصی ما آماده استیم که انشاءالله مزدوری میکنیم، غریبی میکنیم. خو 1000 پر برای خریدن مرکز اسلام چی میکنیم؟ مرکز اسلامی که دو فقط درس قرآن و چی باشه؟ حدیث باشه. اینه آلی دوستای دیگه تانم یک کم آگاه کنی انشاءالله در این مورد. از این که در بالاتر نخواد براتون چیزی میسر شود. مثلا الذین ينفقون فی سبیل الله، ينفقون اموالهم فی سبیل الله كمثل حبة انبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف.